خس و خاشاک تویی، پستر از خاک تویی، آن خس و خاشاک تویی، پستر از خاک تویی، آن خس و خاشاک تویی، پستر از خاک تویی، آن خس و خاشاک تویی، پستر از خاک تویی. شور منم نور منم، عاشق رنجور منم، شور منم نور منم، عاشق رنجور منم. شبکه جوانان ایرانی هانوفر در یک حرکت ابتکاری اکسیونی چند مرحله‌ای را در اعتراض به حضور وابستگان دولت ایران در نمایشگاه بین‌المللی سبیت هانوفر نشان دادند. شبکه چند روز پیش از شروع نمایشگاه با انتشار نامه‌ای سرگشاده در بین احزاب و رسانه‌های آلمانی و فارسی زبان حرکت اعتراضی خود را آغاز نمودند. در این نامه به حضور شرکت‌های وابسته به مخابرات ایران اشاره شده و از تعلق این شرکت‌ها به سپاه که امروز اصلی ترین بازوی سرکوب در ایران است سخن گفته شده است. در مرحله دوم ترکتی تبلیغاتی در تعدادی زیاد به 2 زبان آلمانی و انگلیسی از آغاز نمایشگاه در بین بازدید کنندگان پخش شد. روز دوم نمایشگاه مصادف با 3 مارس بود. اعضای شبکه با همراهی تعدادی از ایرانیان فعال در شهر هانوفر یک اکسیون اعتراضی در مقابل غرفه‌های مذکور ترتیب داده و طی یک حرکت ابتکاری توانستند دقایقی جو ملتهب در اطراف این غرفه‌ها را ایجاد کرده و اعتراض خود را به گوش بازدید کنندگان و غرفه‌های همسایه برسانند. هرچند با توجه به حضور گسترده نیروهای امنیتی و پلیسی آلمان معترضین فرصت کوتاهی حدود 15 دقیقه برای اعتراض داشتند، اما این حرکت تبدیل به یک اعتراض گسترده در اطراف غرفه‌ها شد. افراد شبکه به همراهی ایرانیان با پوشیدن تعدادی تیشرت‌های متحدالشکل و همراه داشتن عکس قربانیان جنبش اعتراضی ماه‌های اخیر در ایران تلاش کردند که تجمع مسالمت آمیزی برگزار کنند، اما در دقایق پایانی به خاطر فشارهای نیروهای امنیتی برخوردهای پراکنده‌ای بین نیروهای پلیس و تجمع کنندگان به وجود آمد که منجر به دستگیری چند ساعته یکی از معترضین شد. افراد مستقر در غرفه دولتی ایران در تمام مدت از تظاهر کنندگان عکس می گرفتند. پس از اتمام اکسیون و عادی شدن جو نمایشگاه، برخی اعضای شبکه با گفتگو با افراد شاغل در غرفه‌های مذکور از آنها خواستند در اعتراض به حکومت دیکتاتوری ایران با ملت ایران همراه شوند. زور تویی، کور تویی، حاله بی نور تویی، دلیر بی باک منم، مالک این خاک منم، دلیر بی باک منم، مالک این خاک منم، آن خس و خاشاک تویی، از درست خاک تویی. اسلامی شهر گیرو، مار ترور هیچ شو، اسلامی شهر گیرو.
عاشق رنجور منم شور